همه چیز از جای شروع شد که کتابو پیدا کردم. فریدون و رستم در آخرین مبارزه با اجنه به طلا تبدیل شدن و این کتابو شاهین نوشت. آدرسش رسید دست من، خزانه‌ای که پر از تندیس طلا و طلا بود. سلام دوستان، اگه به داستان‌های ترسناک علاقه دارین حتما قبل شروع داستان کانال ما رو سابسکرایب کنید، این ویدیو رو هم لایک کنید و زنگوله رو هم فعال کنید که اولین نفری باشید که ویدیوها و داستان‌های ترسناک ما رو میبینه. قسمت 4، قسمت آخر. تو دنه شرقی کوهتون ایستادم، نفس کشیدم. هوا بارونی بود. اون شب انگار قرار بود یه سیل بیاد. سیلا کی بودن؟ علی رضایی 38 ساله، اپراتور بیل مکانیکی و ماشینالات سنگین، کار بلد توی خاک سخت. حسن احمدی 35 ساله، مهندس معدن، مسئول نقشه خوانی و رادار نفوذی زمین. رضا صالحی 30 ساله، سرپرست کار میدانی، مرد بی‌تعارف و مسئول ایمنی. مهدی کرمی 37 ساله، مسئول تجهیزات، برق و ژنراتور و نگهداری ماشینالات. سعید جعفری 28 ساله، کارگر فنی، راننده وانت و کمک اپراتور. اکبر نظری 40 ساله، حفار کهنه‌کار، بلد تونل و داربست‌بندی. جلال مرادی 34 ساله، مرد چند کاره کارگر، مسئول تدارکات و صبحانه، ناهار و شام. آرش قربانی 28 ساله، مردی سخت کوش، کشتیگیر، یه کارگر ساده. وسایلمون چیزی نبود که با یه دست بیل و چند تا فانوس باشه. اومده بودیم حرفه‌ای کار کنیم. یه مینی بیل هیدرولیک، بیل مکانیکی کوچیک با قلاب و سطل سنگ شکن که علی پشتش نشسته بود. دریل پنوماتیک سنگین، جک همراه برای سوراخ‌کاری سنگ، کمپرسور هوا و دستگاه بوتون کوب برای نصب و دینام جوشکاری و چند عدد ژنراتور دیزلی با شیلد صوتی. مهدی هم مسئولش بود. برجک‌های نور، فلشر و LED برای روشنایی شب و مهمتر از همه یه دستگاه رادار نفوذی زمین GPR که اصلا اونو برای ردگیری فضا آورده بود. چندین وینچ برقی با سیم فولادی، تسمه بار، قلاب ایمنی و تناب‌های نجات و یک کیت ایمنی، کپسول کوچیک اکسیژن، دستگاه سنجش گاز مونوکسید و متان، کیف کمک‌های اولیه و چند تا تلفن ماهواره‌ای. قبل از حرکت من نقشه آخر کتابو دوباره باز کردم. یه زبدر بزرگ رو نشونه زده بود. حسن با انگشت روی نقشه راه دنبال کرد و گفت سلطان، این مسیر رو باید با رادار چک کنیم تا جاهایی که سازه های خطرناک داره با خبر بشیم. رضا داد زد و گفت هر کی وسایل ایمنی داره دیگه. اول همه باید ایمنی باشیم. هر کی یک کمربند ببنده و کلاه ایمنی از سرش نیفته. و گفت سوخت رو چک کنین که تا 2 هفته دیگه برای تغذیه داشته باشیم. قدم به قدم 100 قدم سنگلاخو پیمودیم. مینی بیل با دقت شکاف و باز میکرد و کوهو میکند، میخورد. علی با کنترل حرفه‌ای خودش سنگای بزرگ و کنار میزد و اکبر با پتک و کلنگ پیش میرفت. چند تا سنگ پنهونی پیدا شد، جایی که خاک روی چاله ها رو به ظرافت پوشونده بودن. سعید یک باره نزدیک بود بره تو یکی از اونا، ولی جلال از کنار اون رد شد و به موقع هشدار داد پاشون نذاره اونجا. رفیق، خاک درست پوشونده نبود. تنابو بستیم، هر جا که باید عبور می کردیم. با یه خط هشدار از نخ قرمز علامت گذاری کردیم. نزدیک 3 سنگ سیاه که کتاب گفته بود رسیدیم بهشون. سنگا بزرگ بودن و هر کدوم یه نشونه داشتن. ترک عمیق، دایره کوچیک و خراش شبیه آه. حسن رادار رو زد. صفحه نمایش رادار یه نقطه ضعیف و نشون داد که احتمالاً یه فضای خیلی بزرگ و فرو رفتگی پشت این دیوارا باشه. حسن گفت اینجا احتمالاً یه فضای خالیه که چند تا لایه‌ایه، ولی رادار تا عمق زیاد و جوری نشون نمیداد. باید با دوربین بورس یا سوراخ کوچیک چک کنیم. تصمیم گرفتیم همونجا کمپ بزنیم. بهترین جای نزدیک همونجا بیرون غار بود. تیم مهدی ژنراتور رو روشن کرد. 2 تا برجک نوری بالای سر کمپ نصب شد. مینی بیلو نزدیک دهنه نگه داشتیم. یکی ورودیا موقتاً درست بود. تخته و میلگردم گذاشتیم تا جلوی ریزش سنگا گرفته شه.
تناب ایمنی و چند تا چادر برزنتی هم نصب کردیم. شب اول همونجا خوابیدیم. شیفت بندی اینطوری بود: از ساعت 9 تا 11 حسن احمدی و جلال مرادی مسئول نگهبانی بودن. ساعت 11 تا 7 صبح هم اکبر نظری و مهدی کرمی بیدارن. کنترل دستگاه و سوختگیری. سعیدم همیشه یک چمدون تجهیزات کنار خودش داشت که هر وقت لازم باشه بدوه بیرون. نیمه شب یه صدای خفیف مثل تراشه سنگ از سمت غربی دهانه اومد. اکبر از جاش پرید و رفت دور بزنه. بعدم برگشت و گفت نترسین، فقط یه سنگ کوچیک افتاد، ولی حواسمون باشه. در مجموع روز اول کاری نکردیم که به خزانه برسیم. همه چیز مهیا شد: رادار تست، مینی بیل، ژنراتور پر بنزین بود و تیم تو حالت آماده باش قرار گرفته بود. اما انگار کوه حواسش جمع بود و در زبده رو فقط با قیمت در میفروخت. هیچ کدوم از ما چیزی بیشتر از خاک و سنگ ندیدیم. اما آخر شب وقتی زیر پتوی نازک دراز کشیده بودیم فقط صدا میشنیدیم. همینطوری بود روز اول. برنامه‌ریزی کامل، ابزار حرفه‌ای. صبح روز دوم ما دوباره کنار 3 سنگ نگهبان جمع شدیم. هوا خنک، رطوبت سنگا روی لباسا می نشست. من بازم مسئولیت هدایت تیم بودم و هر کسی سر جای خودش. ابزارا آماده بودن: بیل مکانیکی و حسن احمدی نقشه صفحه آخر کتابو دوباره بررسی کرد و گفت اینجا باید لایه‌های خاکو خیلی دقیق سوراخ کنیم. هر سوراخ اشتباه میتونه مسیر کل تونل خراب کنه. رضا صالحی گفت ایمنی بچه‌ها، هر لحظه ممکنه سنگا ریزش کنه یا یه گازی جمع بشه. تنابا رو به هم ببندین. ما به سمت محل شروع تونل حرکت کردیم. بیل مکانیکی روی زمین صاف شد و اکبر نظری شروع کرد به سوراخ‌کاری. من و مهدی کرمی هم ژنراتورها رو و دستگاه‌های جوشکاری رو کنترل می‌کردیم. سعید و جلال مرادی هم تجهیزات ایمنی و سیم‌های وینچ رو آماده کرده بودند. تونل کم کم شکل می‌گرفت، ولی وقتی حدود 10 متر پیش رفتیم از پشت یه صدا اومد. یه غرش. اول فکر کردیم صدای سنگه، ولی بعد دیدم یه گروه از سگای کوهی وحشی و گرگای خاکستری دارن با سرعت به هم حمله میکنن. ولی یهو چشمشون خورد به ما. حمله ور شدن به سمت ما. رضا داد زد عقب بکشین، حیوونا دارن میان. ولی یه لحظه ترسناک پیش اومد. اکبر وقتی داشت تنابا رو چک میکرد گرگا بهش حمله کردن. یکی از گرگا گوشه پاشو گرفت. اکبر افتاد. بچه‌ها ریختن جلو ولی موفق نشدن. تنها کاری که تونستیم بکنیم عقب کشیدن گرگا بود. ولی وقتی داشتم تو چشم یکی از گرگا دیدم چشماش حیوانی نیست، انگار یه موجود پلیده. حسن گفت سلطان باید زنگ بزنیم آمبولانس بیاد سریع. من گفتم نه، نباید هیچ ارتباطی با شهر داشته باشیم. جنازه رو همینجا میسوزونیم. بچه‌ها این کارو میکنیم هم امنیت کل گروه حفظ بشه، هم مسیر خالی بمونه. میفهمین چی میگم؟ سعید گفت مطمئنی این حرفه‌ای ترین کارته؟ گفتم مطمئنم. پول بیشتری بهتون میدم اگه همکاری کنین. اینجا هر کسی مسئول کار خودش و جون بقیه است. اگه مرد. همه با نگاهی سنگین قبول کردن. سریع گودال کوچیک آماده کردیم. جنازه اکبر رو گذاشتیم و با چوب مواد قابل اشتعال آتیش زدیم. شعلا رفتن بالا، خاکسترش به باد رفت. بعد از این حادثه روز دوم تمرکز کامل روی تونل بود. بیل مکانیکی با دقت بیشتر، رادارا برای بررسی لایه‌های بیشتر و جانورای پنهان و تناب‌ها آماده برای ایمنی. هر لحظه من مرتب بچه‌ها رو چک می‌کردم. حسن مسیر رو دوباره بررسی کن. رضا مراقب تناب‌ها باش. سعید اگه چیزی دیدی سریع به من خبر بده. شب که شد کنار همون جایی که کمپ کرده بودیم خسته و کوفته دوباره دراز کشیدیم. روز سختی بود ولی مهم بود که همه زنده بودیم به جز یه نفر. گفتم فردا تمرکزمونو روی پیاده کردن تونل اصلی و جلوگیری از خطرات طبیعی میکنیم. اینجا کوه جدیه، ما باید حرفه‌ای باشیم. رضا صالحی با اخم گفت سلطان
راستشو بگو. ما داریم این همه خاک و سنگو که سوراخ میکنیم آخرش قراره چی پیدا کنیم؟ اصلا چرا اینقدر تو جدی هستی برای حفر کردن اینجا؟ سید کرمی اضافه کرد. آره منم نمیفهمم. هممون داریم جونمون و کف دستمون میذاریم. تله ها، حیوانات، خطر ریزش مگه ارزش داره؟ حسن احمدی یکم عقب ایستاده بود. با چوب تو دستش گفت یکم حرف بزن سلطان، ما هم بفهمیم چی توی سرته. من سلطان با دستم که روی بیل بود و تکیه داده بودم گفتم بچه‌ها شما وظیفتون رو انجام بدین. من دلیل و هدفم توضیح نمیدم. اینجا هر چیزی که قراره باشه جزء برنامه منه. شما هم فقط کاری که بلدین و مسئولیت دارینو انجام بدین و پولتونو بگیرین. جلال گفت پس آخرش چی؟ ما همه این سختی ها رو میکشیم، خاک، سنگ، حیوان، خطر. آخرش پولمون به ما میرسه یا نه؟ گفتم آره آخرش پولتونو میگیرین، ولی اول تمرکز کنین، کار رو درست انجام بدین. هر کسی کوتاهی کنه یا از مسیر منحرف میشه یا پولی نمیبینه نه امنیتی. الان وقت پرسیدن دلیل نیست، وقت عمله. رضا سرشو تکون داد و گفت باشه سلطان، چشم، ما کارمون رو قبول داریم، ولی امیدوارم حرفت راست باشه. گفتم راست بچه ها، نگران نباشین، انقدر شما کارتون رو بکنین، من باقی کار رو مدیریت میکنم. تا پایان این تونل همه چی روشن میشه، فقط حواستون رو جمع کنین. خطر همه جا هست، شاید انسان باشه، شاید غیره. سید گفت خب پس فردا بر میگردیم. یهو یکی از اون ور گفت منظورت از خطر غیر انسان چی بود؟ دیدم رضاه. گفتم رضا دنبال چی میگردی؟ اینجا کوهه، توی کوه هم همه چی هست. من منظورم خرس و اینجور چیزا بود. صبح روز سوم بود، آفتاب کم رنگ میزد توی کوه، گرد و خاک هنوز روی لباسا و وسایل. گفتم بچه‌ها گوش کنین، مسیر از اینجا به بعد خیلی سخت میشه، بهتره که با بیل و کلنگ بریم جلو. اول میخواستم TNT بندازم، یه انفجار حسابی، ولی کل کوه ریزش میکرد و همه چی دوباره از صفر. ولی رضا گفت سلطان با TNT نمیشه، خیلی خطرناکه، ممکنه کل تیم از دست بدیم. سید گفت آره، تازه حیوانات وحشی و تله ها هنوز سر جاشونه، یه انفجارم میخوای اضافه کنی بهش؟ گفتم آره میدونم خطر زیادی داره، ولی اگه اینجا درست باز نشه روزها عقب میافتیم، نمیتونم صبر کنم. حسن گفت سلطان یه راه امتر هست، یه دستگاه جدید آوردن برام که سنگ و خاک و برش میده، تونل رو باز میکنه بدون انفجار. گفتم ایول این خوبه. اسمش همش 2000 بود، خاک و سنگ و مثل کرم میخورد، مسیر تونل رو باز میکرد بی خطر بدون TNT اصلا فراموش کردم. رضا گفت ماشینالات آماده است سلطان، ژنراتورها رو روشن کن. سعید گفت دیگه وقتشه بچه‌ها، بریم جلو، تونل منتظر ماست. من دستمو زدم رو شونه‌شو گفتم همه حواستون جمع باشه، کارو درست انجام بدین، مسیر از اینجا به بعد سخت‌تره. دستگاه جدید روشن شد، چقدر صدا داشت، ولی خب یه دستگاهی داشت که میذاشتی روش و صداش خیلی کم میشد. اما رفتیم داخل تونل، شروع کردیم سوراخ کردن. انقدر قدرتش زیاد بود که هر چیزی رو که فکر کنی میخورد. یهو دیدم داره یه بوی میاد، مثل بوی گاز. به همه بچهای تیم یه تلفن ماهواره‌ای داده بودم. سریع تلفنمو در آوردم و گفتم بچه‌ها بدو این بیرون. رضا صالحی سریع ماسکشو محکم کرد و سرش تکون داد، ولی علی رضایی که نزدیک تیغه دستگاه بود نفسش بالا نمی اومد، ماسکشو نیاورده بود. آخه منم ماسکمو نیاورده بودم. هیچ کسی به جز رضا صالحی ماسکشو نیاورده بود، اصلا فکرشو نمی کردیم. سریع تهویه رو روشن کرد مهدی کرمی، اما گاز یه لحظه جلوتر بود. با یه دستمون دماغمون رو گرفتیم، با یه دست می کشیدیمش روی زمین.
دیگه نمیتونستیم. هممون ولش کردیم و دویدیم سمت بیرون. گفتم همینجا جنازشو بسوزونین، سریع، کسی جلوش نره. ماسکا رو هم در بیارین و از اینجا به بعد با ماسک میریم. حسن احمدی و سید جعفری با دستکش و تجهیزات ضد گاز رفتن که جنازه رو از تونل خارج کنن. بعد از اون حادثه دستگاه دوباره روشن شد. موتور هیدرولیک مثل در شیر قرید و تیغه‌های خاک سنگین و سفت و میبرید. بچه‌ها رفتن که جنازه علی رو بسوزونن، اما یهو قبل از این که خواستن بنزین رو بریزن روش دیدن نفس کشید، زنده شد. ولی خب یکی دیگه هم اون تو بود. کی بود؟ آرش. اون تو موند و مرد. فکر میکردم که آرش جونشو داده بود به علی. جنازه آرش رو سوزوندن و دوباره شروع به کار کردیم. حسن احمدی با رادار نفوذی زمین هر لحظه تونل رو چک میکرد که مبادا جای بعدی پر از گاز یا ریزش باشه. من کنار دستگاه واسادم. دستگاه روی فرمون. ساعتها گذشت. سید جعفری یه لیوان آب آورد داد به من و گفت سلطان یه استراحت کوتاه بکنیم، همه خسته شدن. گفتم نه، الان وقت استراحت نیست، تا 2 ساعت دیگه وقت داریم. چند دقیقه بعد یه صدای تق تق از دیوار تونل اومد. حسن رادار رو بررسی کرد و گفت یه حفره کوچیک با سنگای سست، اگه دقت نکنیم ممکنه ریزش کنه. با دست خسته ولی جدی دستگاه دوباره تنظیم کردم. داد زدم آروم ببرین سنگا رو، زمین حس نکنه. با سرعت ادامه دادن. هر چند دقیقه یه بار مجبور می شدیم خاک و سنگا رو کنار تونل جمع کنیم، دوباره مسیر رو باز کنیم. همه باید حواسشون رو بیشتر جمع می کردن. شاید یکی دیگه قربانی گاز سمی یا ریزش می شد. 10 دقیقه 20 دقیقه ساعتها گذشت. دستامون خسته، بدنمون پر خاک، خستگی. اما تونل هر بار یه قدم بازتر می شد. گفتم امشب تا همینجا بسه، فردا روز 4، مسیر سخت تره. همه حواسمون جمع باشه، هیچ اشتباهی تحمل نمی کنم. جلال مرادی وسایل اضافه رو چک کرد، ماسکا، دستکش و ابزارا، همه چیزو جمع کرد. رفتیم بیرون غار. یه تخم مرغ زدیم و یک نیمرو خوردیم و خوابیدیم. صبح روز 4 من همه رو جمع کردم کنار دستگاه. من با جان گفتم بچه‌ها نگاه کنین، هر چی جلوتر بریم تونل عمیق‌تر میشه، حواستون جمع. جلال گفت همه آمدن سلطان، بریم شروع به کار کنیم. 10 دقیقه از شروع حفاری نگذشته بود که غار لرزید. شکستن سنگا صداشون می اومد. سقف ترک کرد. دیدم سعید و رضا دارن زیر آوار میمونن. من جلوتر بودم. گفتم بچه‌ها کمکشون کنین سریع. رفقا اومدن، اما وقتی رسیدیم دیدیم سنگا اونقدر فشار آورده بودن که هیچ کاری نمیشد کرد. صورتاشون له، بدناشون گیر کرده بود. گفتم جنازه ها رو بیارین بیرون، اگه زنده بودن زندن، اگه نه میسوزونیم. با تجهیزات رفتیم، جنازه ها رو در آوردیم. 10 دقیقه طول کشید تا کار تموم شد. جنازه ها رو روی گودال گذاشتیم و آتیش زدیم. با صدای محکم گفتم سرپرست میدونمونم از دست دادیم، ولی من گردن میگیرم این کارو. هر اتفاقی بیفته مسئولیت با منه. همه آماده باشین، مسیر هنوز تموم نشده. جلال گفت سلطان همه حواسمون جمعه، هر چی بشه پشت تیم. بعد از ریزش سنگا یکی یکی سنگا رو آوردیم بیرون. خستگی تو بدنمون. همه سنگا رو که آوردیم بیرون گفتم بچه‌ها دیگه تا امروز کافیه. هوا هم تاریک شده بود، دیگه تونستیم همه سنگا رو خارج کنیم. ادامه کار واسه فردا، اجبار نیست. جلال گفت سلطان امروز وحشتناک بود، نصف تونل ریخ. سعید و رضا با دست اشاره کردم ساکت. میدونم، ولی این کارو من قبول کردم، مسئولیتشم با منه. فقط شما استراحت کنین و انرژی جمع کنین. حسن احمدی گفت ماشینا هم باید شارژ بشن، ژنراتورها رو هم خاموش کنیم یا بذاریم روشن بمونه. گفتم ژنراتورها رو خاموش کنیم، دستگاه رو هم از برق بکشین، همه وسایل رو جمع کنین، فردا دوباره شروع میکنیم. علی رضایی گفت سلطان من از لب مرگ برگشتم، فکر نکنم تا فردا بیشتر بکشم. گفتم نه، تا من هستم تو هم هستی،
دیگه این حرفو نزن داداش. همه کم کم دوباره نشستیم سر جامون. گفتم امشب استراحت کنیم، بخوابین، فردا دوباره شروع میکنیم. ما این مسیر رو تموم میکنیم. انقدر بهتون پول بدم که تا آخر عمرتون تموم نشه. سرمو گذاشتم روی بالش تو چادر و پلکامو بستم. وقتی باز کردم همه اونایی که زنده بودن مرده بودن. کنار من، حتی دورتر، همشون روی زمین افتاده بودن بی حرکت. چیزی که وحشتناک بود این بود که روی پیشونی هر کدوم یک کلمه عجیب و غریب حک شده بود. نفس عمیق کشیدم، جنازه ها رو برداشتم و رفتم آتیش دادم. رفتم سمت انفجار TNT. تصمیم گرفتم خودم مسیر رو باز کنم. TNT رو گذاشتم روی دیواری آخر تونل. صدای انفجار همه جا رو لرزوند. دکمه دستم، پشت محافظ واساده بودم، فشار دادم. یه انفجار و بعدش هم همه جا ساکت شد. گرد و خاک وقتی که نشست روی زمین کم کم رفتم داخل تونل. نفسم رو کنترل کردم و گفتم باشه، این همون چیزیه که همه این مسیر براش سخت تلاش کردی. رفتم جلو. وقتی اونجا رو رد کردم رسیدم وسط اون محیطی که توی نقشه زده بود. خزانه جلوم، جنس خزانه از طلا. خزانه بعد از چندین سال تبدیل شده بود به طلا. شاید ممکن بود همون موقعی که شمشیر داخلش قرار گرفت تبدیل شده به طلا، اما برام مهم نبود. مهم این بود که باید از اینجا ببرمش. دستگاه بیل میکانیکیو تا یه جای غار آوردم. بعدش هم با 2 چنگک بزرگش خزانه طلایی رو برداشتم. کم کم اومدم عقب بیرون و بالاخره گذاشتمش بیرون غار. بالاخره دستم بود. افسانه به واقعیت تبدیل شده بود. وسایل جوشکاری و برشکاری رو آماده کردم. درجه ها رو روی حد اکثر توان تنظیم کردم. فشار گاز و دمای شعله طوری بود که بتونم بخش ضخیم خزانه رو ذوب کنم ولی کنترل شده باشه. با دستگاه چند منظوره که میتونستم طلا و فلزات سخت رو برش بدم شروع کردم به بریدن یه تیکه از بخش طلایی. 10 دقیقه گذشت. شعله و جرقه ها همه جا رو پر کردن. یهو ازش جدا شد. آروم وارد شدم داخل خزانه. چشمم افتاد به 2 مجسمه عظیم. اولی فریدون بود. معلوم بود همون مرد شجاع که داستانشو خوندم. به طلا تبدیل شده بود به واقعیت. دومیم رستم و کنار پاش افتاده بود روی زمین. همون شمشیر طلایی و دستکشم کنارش. جالب بود، تنها چیزی که طلا نبود اونجا همون دستکش بود. لبخند زدم و کفشمو در آوردم. با احتیاط زدم به شمشیر. دیدم بله، داره به طلا تبدیل میشه. دنیای خزانه پر بود از مجسمه های شیاطین و جنه که همشون از طلا بودن. بعد از بررسی با احتیاط از خزانه خارج شدم. اون تیکه طلایی رو که برش داده بودم سر جاش گذاشتم و جوش دادم محکم. یه کامیون غول پیکر اجاره کردم، کاملا مخفیانه، بدون هیچ مدرکی به اسم من نبود. خودشم مثل یه هیولای آهنی. ظرفیتش برای بارای سنگین طراحی شده بود. قشنگ خزانه داخلش جا می گرفت. گذاشتمش داخل کامیون با تسمه های فولادی و زنجیر و دستگاه های محکم داخل کامیون. مطمئن شدم هیچ حرکتی باعث لغزشش نمیشه. مسیر تا مشهد بدون توقف طی کردم. همه جا تاریک و خلوت. کامیونا مثل یه سایه از خیابونا عبور کردن. به محض رسیدن یه سوله بزرگ و دور افتاده پیدا کردم. یکی از بزرگترین سوله های اطراف شهر. با یه تیکه طلا مالکیتشو به صورت مخفیانه خریدم. سند و مدارکش به هیچ اسم و نشونی از من نبود. حتی اسم واقعی من سلطان نیست و اسم واقعی اونایی که فوت کردن اون چیزی که گفتم نبود. تنها چیز واقعی کتاب بود، فریدون بود، رستم بود و این خزانه. وقتی در سوله رو باز کردم با دقت خزانه رو گذاشتم همونجا با زنجیر و تسمه. چک کردم که جابجایی بعدیم راحت باشه.
یه گوشه سوله گذاشتم. اونجا رو تبدیل به یه عمارت خیلی بزرگ کردم. سوله شد عمارت من. هر وسیله‌ای که تو عمارت من بود از جنس طلا بود و اینکه اون خزانه رو زیر عمارتم پنهون کردم. هر وقت میخوام با اون شمشیر چیزی رو به طلا تبدیل کنم، با یه آسانسور مخفی میرم پایین. امنیت عمارتم جوریه که نه انسان میتونه وارد شه نه اجنه. یه روز همه چیز از طلا کردم. شمشیر رو دقیق کنار مجسمه فریدون و رستم گذاشتم تا دوباره محافظ بسته شد. قفل فولادی 10 بردش بسته شد. من سلطان به خودم گفتم تموم شد. حالا اینجا امن‌ترین جا و با ارزش‌ترین مکان ممکنه. هیچ کس جز من نمیتونه بهش دست بزنه. پایان قسمت آخر این داستان. ممنونم از ارسال کننده داستان ناشناس. اگه تا الان سابسکرایب نکردی حتما همین الان دکمه سابسکرایب رو بزن و اگه از این داستان خوشت اومد لایک یادت نره و حتما توی کامنت ها نظر خودت رو برامون بنویس. منتظرم. خدا یار و نگهدارتون تا داستان بعدی.